ماه رمضان ماه خدای رحمان است. یک فرض حق بهر مسلمانان است. به هیچ بهانه تو بگیر روزه حق، گر در دل تو مغفرت ایمان است. هر کی نگرفت روزه و با کبر بخورد، به هیچ شکی هم قدم شیطان است. این ماه خدای پاک را قدر نما، یک ماه ز 12 به ما مهمان است. ماهی که در آن رحمت و هم مغفرت است، ماهی که در آن خیر و هم احسان است. بر روزگران کشاده یک در به بهشت، مخصوص دری است که نام را ریان است. هر یک عملی خیر تو خیر می گردد، این وعده ذات پاک در قرآن است. هرگز هراسیدن نباید از نفس، با ذکر خدای مهربان آسان است. سامانه روزه پاکی کل وجود، هم قلب و نگاه و گوش و هم وجدان است. یک ماه پر از نشاط و فیض و برکت، یک ماه صفا بخش دل ظلمان است. گر خالق پاک خیش را داری دوست، پس روزه بگیر ز سوی او فرمان است. ماه رمضان ماه خدای رحمان است. یک فرض حق بهر مسلمانان است. به هیچ بهانه تو بگیر روزه حق، گر در دل تو مغفرت ایمان است. واقعا برادران و خواهران اهل اسلام من، روزه این یکی از رکنهای اساسی دین مبین اسلام بوده. داشتن روزه برای هر یک بنده مؤمن صاحب عقل هم فرض و هم قرض. به همین خاطر بهر رضای الله سبحانه و تعالی در ماه مبارک شریف رمضان هر خل بهانه ها و هر خل فکرهای بی اساس نکنین و این ماه مبارک را با روزه و نماز و تسبیح به اتمام رسانین. شاید که الله تبارک و تعالی اون گناهایی که تا این ماه مبارک کردین، با شرافت این ماه مبارک کل گناه شما را مغفرت می‌گرداند. الله تبارک و تعالی فرارسی این ماه مبارک را بر خاندان هر یک ما و شما مبارک گردانه و فیض و برکات، رزق روزی، صبر و طاعت روزه‌داری و مغفرت گناه و مقبول دعاها و تسبیح و نماز هر یک ما و شما را نصیب روزه گرداند. و البته ناگفته نماند که آن مصرع‌هایی که در بالا شنیدین از جانب برادر اولوالقدر ما و شما که جمشید محکم‌پور ایجاد کردید، الله تعالی این برادر را در حفاظت خودش نگه داره و قلم بر را نصیبشان گردانه و در زندگی برای کار رزق روزی حلال نصیب روزیشان گرداند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با احترام دوست و برادر شما امید رحمت. الله تبارک و تعالی یار نگهبان همه شما باشه و بار دیگر این ماه مبارک شریف رمضان را بر خاندان هر یک ما و شما مبارک گرداند.